مولای عالم حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام می‌فرماید که در کتاب مولای عالم امیرالمؤمنین علیه السلام این چنین نوشته. ایشان یادداشت کرده در کتابش که یک روز حضرت صاحب رسالت صلی الله علیه و آله و سلم بر فراز منبر این چنین به خطبه دادند و منبر رفتند و این مطالب را بیان کردند. قسم به آن خدایی که بجز از او الهی نیست، ما اعطی مؤمن قط خیر الدنیا والآخرة الا بحسن ظنه بالله و رجائه له. خداوند متعال مؤمنین را که خیر دنیا و آخرت عطا کرده، در دنیا راحتی، در دنیا رزق واسع، در دنیا شهرت، حسن شهرت، خوشنامی، نیکنامی، احترام مردم، از چنگ ظالمین آدم در امان باشد. خب در آخرت هم صحبت حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، شفاعت ائمه طاهرین علیهم السلام، زیارت امام حسین علیه السلام در روز جزا، همه اینها را که خدا عطا کرده، اینها فقط و فقط چند کلید دارد، یا بگید یک کلید دارد که این کلید 4 دندانه دارد. مثلا این کلید دندانه اولش حسن ظن بالله تعالی است. این کلید که این سعادت دنیا و آخرت را خدا به آدم عطا میکند، این کلید اون دندانه اولش چیه؟ این کلید دندانه اولش اینه، شرط اولش اینه، رکن اولش اینه که آدم باید بهترین امید را از خدا داشته باشد. به این فکر نباشه که خدا نه بر من بلا نازل میکنه، خدا مرا مثلا شفا نمیدهد، خداوند متعال این مشکل را حل نمی کند، خداوند متعال این قرضی را ادا نمی کند، خداوند متعال این مسافر را به سلامتی نمی رساند، خداوند متعال این فرزند ما که معتاد شده این را شفا عطا نمی کند. این چنین گمان نداشته باشه. بالعکس بهترین گمان چیه؟ این مریض شفا می یابد، این قرضی ادا می شود، این مسافر ان شاء الله به زودی به منزلگاه مقصود می رسد، این زندانی آزاد می شود و این کسی که معتاد شده اعتیادش ان شاء الله به زودی شفا می یابد. این کسی که بد عادت شده، مثلا یک کسی بد خلق شده، پسر جوان شما بد خلق، دختر جوان شما با شما می جنگه، نصیحت فایده ندارد. خب حسن ظن بالله، شما دعا بکن و حسن ظن بالله داشته باش. خب این دندان اولش، این کلید دندانه اولش، یا این مطلب رکن اولش. و رجائه له، و اینم رجا یعنی که آدم بهترین امید را از خدا داشته باشد، امید بد نداشته باشد، امید خوبی و عطا از خدا داشته باشد. و دیگر دندانه این که خداوند به آدم خیر دنیا و آخرت را بدهد، این کلید دندانه دیگرش یه حسن خلقی، الا حسن خلقی، حسن خلق، اخلاق نیکو. بله، با تبسم صحبت کردن، با نرمی صحبت کردن، غضب نکردن، پرخاش نکردن، فریاد نکردن. کسی که حسن خلق داشته باشد و بقیه شرایط هم که باشه درست است. شرایط دیگر چی؟ حسن ظن بالله، حسن خلق، و حالا شرایط دیگر میاد، خداوند خیر دنیا و آخرت را به او عطا میکنه. والکف عن اختیاب المؤمنین، مطلب سوم در اینجا چیه؟ اینه که آدم از غیبت نمودن، از ذکر عیب مردم پشت سرشان، از مؤمنین، از شیعیان باید اجتناب بکنه. پشت سرش صحبت نکن، پشت سر یک مؤمن دیگر ولی از او بدت میاد یک کاری کرده مثلا، پشت سرش صحبت نکن، بگذار، تحمل بکن، در سینت نگه بدار. خب پس این 3 تا رکن شد. این 3 تا رکن، رکن اول حسن ظن بالله، و بهترین امید را از خدا داشتن، رکن دوم حسن خلق، نق نکن، اهل فریاد و بد دعا کردن و نفرین کردن و اوقات تلخی نباش. رکن سوم هم این که غیبت مؤمنین را نکن. والذی لا اله الا هو لا يعذب الله مؤمنا بعد التوبة والاستغفار الا بسوء ظنه بالله تعالى وتقصيره من رجائه وسوء خلقه واختيابه للمؤمنين. و بعد حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که به خدا قسم ای مسلمانان، ای شیعیان، یقین پیدا بکنید وقتی که شما توبه میکنید، بعد از توبه کردن خدا شما را عذاب نمیکند مگر این که این کارا را انجام بدید.
بعد از توبه کردن خدا شما را اصلا عذاب نمی کند مگر این کارا انجام. کدام کارا؟ این که بله بگی خدا توبه مرا قبول نکرده، سوء ظن بالله. توبه کردی بعد میگه که نه شاید قبول نکردم، قبول نشد. خب این سوء ظن بالله که تعالی آدم پیدا بکند، بعد از توبه هم آدم عذاب میشه. و دیگر چیه؟ بله تقصیره من رجا، این که آدم امید خوبی از خدا نداشته باشه که خداوند متعال بله به من بهترین نعمات را انشاءالله خدا عطا میکنه. و دیگر این سوء خلق، نق کردن، داردار کردن. مثلا یه خانمی با شوهر کلام بد بزنه، شوهرش میگه فلان چیز، او 10 چیز در جوابش میگه یا 5 چیز در جوابش میگه. او شوهر بیچاره ایران میمونه که من چی بگویم. شوهر اصلا ایران میماند که این الان چی، اصلا مثل ماشین کامپیوتر، مثل چت جی پی تی جوابهای زیاد میده، من جوابشو چی بگویم. درسته؟ اصلا بیچاره خودشو میخره دیگه، میگه گوشه میره. یا یک شوهر با همسرش مثلا، یا خواهر با خواهر دیگر، یا یک همسایه به همسایه دیگر. سوء خلق و اغتیابه للمؤمنین. و دیگر این که آدم غیبت بکند مؤمنین را، عیبهای مؤمنین را، عیبهای شیعیان را پشت سرشان بیان بکند. این سبب می شود که ولو بعد از توبه کردن آدم عذاب بشود. والذی لا اله الا هو لا يحسن ظن عبد مؤمن بالله الا كان الله عند ظن عبده المؤمن. حضرت نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم، فرستاده بر حق خدا، فرستاده راستگو، پیغمبری که خداوند متعال او را از برای اینکه وعده های صدق خدا را به ما برساند او را فرستاده. او از جانب خدا میگوید قسم به آن خدایی که بجز از او خدایی نیست. بله هیچ وقت نمی شود که شما نسبت به خدا بهترین امید را داشته باشید و خداوند متعال اونجا نباشد، اون امید شما را برآورده نکند. لا يحسن ظن عبد مؤمن بالله الا كان الله عند ظن عبده المؤمن. شما بهترین امید را، بهترین فرجام ها را، آرزویش را از خدا داشته باش و امید بر آن داشته باش و یقین و اطمینان بر آن داشته باش. این نشدنیه که شما همچنین اطمینان و یقین و حسن ظن داشته باشید و بعد اون واقع نشود. چرا؟ لأن الله کریم، چون خداوند متعال اصلا دادن، عطا کردن، نیکی کردن، خوبی کردن، احسان کردن، اینو خدا دوست داره. خداوند متعال اصلا خوشش میاد. خداوند متعال اصلا دوست دارد که عطا بکند، بدهد، ببخشد، نیکی کند، احسان کند. خداوند متعال صاحب کرمه. کریم خداوند متعال صاحب کرم، جود. بیده الخیرات، تمام نیکی ها در دست خدا، تمام رزق ها در دست خدا، تمام مشکلات بدنی، ظاهری، باطنی، دنیوی، اخروی، معنوی، جسمانی در دست کیست؟ در دست پروردگار عالم. یستحی ان یکون عبده المؤمن قد احسن به الظن ثم یخلف ظنه و رجاءه. خداوند متعال اصلا حیا میکند از این. یک بنده مؤمن به او بهترین امید را بسته که خدای من انشالله فلان کار را برایم میکند، قرضی ادا میشود، رزق میآید، خداوند متعال فلان کار را میکند. بله خداوند حیا میکند که بنده مؤمن من به من حسن ظن بسته، امیدش را به من بسته، بعد خداوند متعال امید او را ناامید بکند. خدا از این کار حیا میکند. پس حضرت نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند فاحسنوا بالله الظن وارغبوا الیه. پس بهترین امید را از خدا داشته باشید، بهترین اطمینان را به عطای خدا داشته باشید، به بخشش خدا، به جود و کرم پروردگار عالم داشته باشید و به سوی خدا رغبت پیدا بکنید. بیایید آشتی بکنید، بیایید ذکر خدا بگویید. مولای عالم، سید عالم، امام هشتم حضرت امام علی ابن موسی الرضا علیه السلام فرمود احسن الظن بالله فإن الله عز وجل یقول. درباره پروردگار عالم که تمام کارهای عالم در دست اوست، بهترین گمان را داشته باش، بهترین عقیده را داشته باش که او با تو به بهترین معامله میکند، با کرم معامله میکند، با لطف و احسان معامله میکند. این امید را داشته باش، چون خود خدا فرموده انا عند ظن عبدی المؤمن، انا عند ظن عبدی المؤمن بی. من در نزد گمان بنده مؤمنم هستم. بنده مؤمن من چه امیدی دارد؟ ان خیرا فخیرا و ان شرا فشرا.
اگر بنده مؤمن من به من اطمینان خیر دارد، امید خیر دارد، من خیر عطا میکنم. و اگر او بله اطمینان شر دارد، یا بله قرضی ما ادا نمی شود، زندانی ما اعدام می شود، بله و مسافر ما هم نمی رسد، این چی همون واقع میشه، همون شر واقع می شود. خب پس نسبت به پروردگار عالم چی داشته باش؟ نسبت به پروردگار عالم حسن ظن داشته باش. بگو که قرضی ما ادا می شود، مسافر ما به منزلگاه مقصود می رسد، ما از این اردوگاه انشالله خلاص میشیم، این مشکلات به زودی حل می شود، انشالله خدا به ما خانه می دهد، کاشانه می دهد، مسافر ما بله اون زندانی ما آزاد می شود، مسافر ما به منزلگاه مقصود می رسد، جوان ما که بد اخلاق شده یا معتاد شده او هم شفا می یابد انشالله به زودی، و انشالله تبارک و تعالی این چنین مریض ما انشالله به زودی شفا می یابد. این چنین امیدتان به عطای خدا باشد، حسن ظن به پروردگار عالم داشته باشید. مولای عالم حضرت امام جعفر الصادق علیه السلام فرمود حسن ظن بالله ان لا ترجو الا الله ولا تخاف الا ذنبک. و این سفیان ابن عیینه روایت کرده از مخالفینم، میگه امام جعفر الصادق علیه السلام فرمود حسن ظن بالله اینه که امیدت به عطای خدا باشد، به کسی دیگر امید نبند، خداوند متعال امید تو باشد که تمام مشکلات حلش در دست اوست. و از گناهانت بترس، از چیز دیگر نترس، فقط از گناهان خودت بترس.